به رغم نگرانی خانواده ها و هشدار کارشناسان در موج چهارم کرونا و فعال شدن ویروس جهش یافته، روز چهارشنبه اول بهمن مدارس بازگشایی شدند. مثل همین مدرسه پایتخت که گفته بچه ها به اجبار باید تو کارگاه ها حضور داشته باشن. در حالی که دستور بازگشایی مدارس در برخی از شهرها داده شده و نسبت به موج چهارم که کشنده تر اعلام شده هشدارهایی داده میشه، چرا تا به الان واکسن خریداری نشده؟ همزمان با فرستادن کودکان معصوم به قربانگاه، رسانه های حکومتی به نقل از نمکی نوشتند به شدت نگران خیز جدید بیماری و شروع موج چهارم با ارتفاعی به مراتب بیشتر از امواج قبلی هستیم. موضوعی که با کلی کشمکش و اما اگر بین وزارتخونه های بهداشت و آموزش و پرورش و حتی خانواده ها و دانش آموزان بالاخره انجام شد. طوری که بعضی ها رو بعد از 5 ماه از پشت سیستم و تبلت به میز و نیمکت مدرسه آورده. گذشته 284 بیمار جدید مجموعاً در بخش‌های تخصیص یافته به کرونا بستری شدند که عدد 4.8% رشد و نسبت به 24 ساعت گذشته نشون میده. چرا بعد از ممنوعیت واکسن و افزایش آمار مبتلایان مدارس باز شد؟ دکتر مردانی متخصص بیماری‌های عفونی و عضو ستاد مقابله با کرونا هم گفته احتمال بروز پیک چهارم کرونا به دنبال بازگشایی‌ها وجود داره. من کاملاً مخالف هستم در شرایط حاضر و بسیار بسیار نگران هستیم. مستنداتی وجود داره که نشون میده الان زود هست برای این کار. باید ببینیم آیا این روند صدای زنگ مدرسه رو زنده نگه میداره یا زنگ خطر کرونا رو به صدا در میاره. هدف چیست؟ آیا این بار کودکان سوژه قربانگاه هستند؟